آقا من یه غذایی بلدم که پای ثابت همه مهمونیایی که من هستم. خیرات بده برای من که ذخیردار هستم. برگ برنده من، یعنی همه اینجوریان که وای الهام اگه اون غذاشو درست کنه چقدر حال میکنیم، تو رو خدا بگو غذا درست کنه، چرا دستورشو به ما نمیدی و فلان و بیسار. و من سالهاست دارم تو مهمونی این غذا رو درست میکنم، ظاهرش خیلی غلط اندازه، این فکر میکنن من چه آشپزی هستم، ولی دستورش خیلی ساده است و قرار امروز به شما هم یاد بدم، بین خودمون باشه، چون من تا به حال دستور این غذا رو به کسی ندادم. پس برو بریم. مرغ شکم خوره خیلی ساده است ولی آدم ها فکر میکنن خیلی کار خفنی کردی. این مرغ کوچولوها بهترین مرغ که یه جوری دارم حرف میزنم انگار استاد آشپزی. همین از مرغ‌های خوبشه و بعد مرغتون کوچیک باشه. حال میده دیگه، شما فیس و فوس رو بذارید کنار، حال میده آشپزی کردن. اوایلش خیلی حس بدی بهم دست میداد که مثلا همه بال و مال مرغ میاد زیر دستم، ولی الان دیگه اوکی. مرغ وقت برگشته قرار درسته پخته بشه. این از مرغمون. کاری که میکنی من چون به مثلا پرنده و این حساسیت دارم، یه حس بدی بهم دست میده. مواد کمی داره خب، ولی دقیقاً فقط همین موادی که من میگم رو بزنید، هیچ چیزی اضافه و کم نکنید، چون تست شده هر ماده‌ای که اضافه شده باعث شده گند بزنه به اون طعمش. این شبیه اینجوری که من میگم شبیه مرغایی که از بیرون میخرید اونجوری میشه. یه سری از پیازا رو میذاریم تو شکمش، یه سری هم اطراف ظرف میمونه و به همراه سیر تازه. سیر تازه هم دقیقا همینه، یه سریاش میره تو شکمش، یه سری هم اطرافش. مامان اگر این ویدیو رو ببینی که نمیبینه، یا اگر خواستی درست کنی مامانتون اومد گفت زردچوبه بزن، زعفرون بزن، نمیدونم زهرمار بزن، اینا برگمو بزن، اصلا برافش گوش ندی. هر کدوم اینا خیلی گند میزنه به مزه مرغتون. فلفل المی شکمشو با چی پر میکنی؟ با پیاز و سیر و فلفل المی. گوجه هم میتونی بذاری ولی من خوشم نمیاد آب گوجه و اینا. دیدم چند تا دستور گفتن گوجه، بعد یه بار تو موقعی که درست میکردم خیلی غذا رو درست کردم گوجه گذاشتم، نه که بد بشه ولی من حال نکردم. اینو درست کردی ترکیب اومد سری مثل من نباشید که دستورش رو بهش بدید، بذارید مثلا مهمونیاتون خاص باشه، بگم فلانی یه مرغایی درست میکنه پیاز و سیر و فلفل المی. که بیا و ببین، الکی زارتی نگیر، کاری نداره نمک و فلفل اینجوری نه. بقیه پیازا و سیرا و اینا رو هم دورش میچینی. ظرف نیاز داریم، دستام بشورم بو میگیره. یه ظرف روغن زیتون یه ذره اینجوری میریزیم. روغن دیگه هم میتونید استفاده کنید ولی روغن زیتون خیلی بهتره. من خودم با طعم روغن زیتون کلا تو غذاهای دیگه حال نمیکنم، ولی تو این غذا اصلا معلوم نمیشه، فقط باعث میشه غذاتون سالم باشه. ادویه رو نمک، فلفل سیاه، اگر پودر پیاز نداشتید این غذا رو درست نکنید، یه جوری که مثل گل شه دیگه. یه همچین چیزی میشه مثل بریم دستای تمیزمون کل این ور اون ور زیر بغل نمیدونم رو کل مرغمونو از این مواده میمالیم. یه سریا شکمشو میدوزن، خب احتمالاً دیدی، من خوشم نمیاد، نخواستم کار سخت میشه حال نمیده. لازم نیستش آقا، این خودش رو هم میاد بعدش هم که جمع میشه، چه کاری الکی نخ بیاری تو غذا. این مرغمون استخونش انگار شکست. این مرغمون رو میذاریم توی یه ظرف پیرکسی که داخل فر یا ماکروفر یا سولاردام میره. بعد دور تا دورش پیازامون زیرمون رو میزنیم. این پیازا خودش آخرش کاراملی میشه، یه خوشمزه میشه. مهم هیچ آبی، هیچ ماده افزودنی نمیدونم. آخه عین فیلم جلو چشم که این موقعی که اینجوری که من می‌خواستم بذارم مامانم میگفت وا ماما این خوش میشه که یه ذره آب بریز، خیلی کم آب بریز، یه ذره آب زعفرون بریز. واسه همین هی تاکید میکنم
هیچ آبی نباید بهش اضافه کنید. اینو وقتی روی سلفون میکشیم و میذاریم تو فر، بعد یه تایم خود مرغ آب میندازه و تو اون آب شروع میکنه پختن. وقتی آب میریزی یا هر چیز دیگه میریزی دیگه اون آبش زیاد میشه، خیلی زپولی میشه. اولش باید توی حالتی بذارید که هم از بالا هم از پایین بهش حرارت بیاد، روش هم جوری سلفون. بعد چک میکنی مثلا یه نیم ساعت 40 دقیقه که گذشت، از این بغلش نگاه میکنی میبینی اینجا آب جمع شده، خب آب مرغه. بعد که برمیداری مثلا یه دونه چنگال میزنیم اگر دیدی اوکی بود و اینا، اون سلفونه نه سلفون نیست، سلفون که ذوب میشه، از اون آلومینیوم رو برمیداری، بعد میذاری تو حالتی که از بالا حرارت میده که روش گریل میشه. اینو دیگه خودتون برید پیدا کنید که توی مواد فری شما چیه. چقدر راحت بود، خدا وکیلی. خوردید نوش جان کردید، منو دعا کنید. روش من هی میگفتم سلفون، منظورم فویل آلومینیومی بود. اینجوری میکشید، فقط یه بغلش رو چیز کنید که آب انداخت ببینیم آب داده یا نه.